سبيل الدموع سبيل مريح تنهد. 76 گناه کبیره از کتاب امام ذهبی رحمه الله. گردنکشی از دادن زکات. به نام خداوند بخشنده و مهربان. زکات یکی از رکنهای پنجگانه اسلام می باشد که در بسیار آیت‌ها وقتی که امر به نماز می شود، بعد از این امر به دادن زکات می شود و ادا نکردن این فرض الهی یکی از گناهان کبیره می باشد، چنانه که خداوند می گوید و وای بر آن مشرکانی که زکات نمی دهند و آنها به آخرت همانا باور ندارند. برادران عزیزم، ببینید خداوند در اینجا مشرکان را به ندادن زکات مثال می بیارد و در دوام آیت خداوند می گوید که همانا آنها به آخرت باور ندارند. یعنی گردنکشی کردن از دادن زکات و رد کردن این امر الهی انسان را به بی ایمانی می رساند. یکی از عذابهای دوزخ بر آن شخصانی که در این دنیا زکات ندادن چنین می باشد: بر آن مال که از او زکات ندادن آتش دوزخ گرم کرده شود، پس پیشانی و پهلو و پشت آنها بر آن داغ کرده می شود. و این چه عذاب سخت است که یک چیزی گرم کرده را، یک چیزی که در آتش دوزخ گرم می کنند، در بدن ما، در پیشانی و در پهلوهای ما داغ کرده می شود. این خیلی عذابی سخت است. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند اگر کسی اشتر، گاو یا گوسفند داشته و به آنها از روی عدالت نگاه و بین نمی کند، یعنی زکات نمی دهد، روز قیامت آن در جای تخت و هموار گذاشته می شود. آن حیوانها او را با سومهایشان فشار می آرند، با شاخهایشان می زنند و با دندانهایشان می گزند. پاده اشتران از بالای وی گذر می کنند. بعد از آن از بالای وی اشتری آخرین می فراید که اشتری اول به بالایش باز می آید و همین طور این عمل تا به سر آمدن روز قیامت دوام می یابد که آن 50,000 سال دوام می کند. بعد آن او را راه می نمایند یا به جنت و یا به دوزخ. پس ای برادرانی که نصاب حیوانهایتان رسیده است، پس از این حیوانهای خود زکات بدهید تا روز قیامت از چنین عذاب نجات بیابید. در حدیث دیگر فرمودند اگر کسی گنج و جواهرات دارد و به آنها از روی شریعت مناسبت نمی کند، یعنی زکات نمی دهد، روز قیامت این گنج به شکل ماری بدهیبت پیشاروی او می خیزد. ابوبکر صدیق خداوند از او راضی باد به شخصانی که از دادن زکات سرکشی می کردند مبارزه می برد و چنین گفته است: به خدا قسم اگر آنها به من حتی بزغاله دادن نخواهند، آن بزغاله‌ای که به رسول خدا می دادند، من به آنها برای این مبارزه می کنم. ابو هریره خداوند از او راضی باد آنچه را که از رسول الله صلی الله علیه و سلم شنیده است روایت می کند: اول به دوزخ 3 گروه ویل می درآیند: حاکمی که خلق خود را ظلم می کند، دارنده مال و ملک که به آنها مناسبتی لازمه ندارد، یعنی زکات نمی دهد، و کمبغل متکبر. ابوالحفص از عبدالله می آرد به شما امر شده است نماز خواندن و زکات دادن. نماز نیست کسی را که زکات نمی دهد.
پس برادر ایمانیم بدان آن مال و ثروتی که در دست داری این از جانب الله است. این مال را الله بر تو داده است و به تو امر کرده است که از او مقدار کمی به کمبغل و محتاجان زکات بدهی تا که از این سبب ثواب به دست آری. پس حب این دنیا، حب مال تو را فریب نکند و از فریب خوردگان مباش تا در روز قیامت این مال را در آتش دوزخ تسپانده به تو نمانند. اگر خواهی که از این عذاب نجات بیابی پس امر الله را که زکات است بجای آر و بدان هیچ مال از صدقه دادن کم نمی شود. آنچه که تو می دهی در روز قیامت به تو بازگردانده می شود. و در آخر از الله مهربان طلب می نماییم که توفیق عمل کردن به این امرهای خود بر ما نصیب بگرداند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. صبيح تسر